امشب در 24 همزمان ورود نتانیاهو به واشنگتن، ترامپ میگه جلسات مهمی پیش روست. نخست وزیر اسرائیل گفته با رئیس جمهوری آمریکا درباره مقابله با محور تروریسم ایران در تمامی ابعادش گفتگو میکنه. خب یه مقدارش دست ماست، یه مقدار زیادی شاید دست ما نیست. همزمان با اعتراف پزشکیان به ناتوانی در حل مشکلات اقتصادی، رئیس مجلس ایران میگه محرومان به حرمت اسلام به مقامات چیزی نمیگن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نخست وزیر اسرائیل برای دیدار با دونالد ترامپ وارد واشنگتن شد. آقای نتانیاهو ساعتی پیش با استیو ویتکاف نماینده ویژه رئیس جمهوری آمریکا در خاورمیانه هم دیدار کرد. نتانیاهو فردا با ترامپ درباره مسائلی مثل تهدیدات جمهوری اسلامی ملاقات میکنه. همزمان ترامپ گفته بحث‌ها درباره خاورمیانه با اسرائیل و دیگر کشورها در حال پیشرفته. آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوستن. آرش، تا الان کم و بیش چیز زیادی از آقای ترامپ در مورد ایران نشنیدیم. گمان میکنم بعد از ملاقات فرداش با نتانیاهو خیلی وضع روشن‌تر خواهد شد در مورد رویکرد دولت او در مقابل تهران. این خبرهایی که در مورد ملاقات نتانیاهو با ترامپ میاد آنچنان سریع در حال بروز شدن است که همین الان من داشتم میخوندم. پولیتیکو گزارش داد که رئیس جمهوری آمریکا به زودی یک فرمان اجرایی را امضا خواهد کرد مبنی بر خروج دائمی ایالات متحده از بخشی از سازمان ملل متحد که به عنوان دفتر آنروا شناخته میشد. بخشی بود که مال پناهندگان فلسطینی بود در بیشتر در کرانه باختری و در خود غزه و مدت‌ها بود که اسرائیلی‌ها متهم می‌کردن آنروا رو به اینکه بی‌طرفی رعایت نمی‌کنه. حتی برخی از اون افرادی که به عنوان تروریست حماس شناخته شده هم برای این دفتر کار می‌کردن. بارها هم در مورد اینکه بعضی از گروگان‌ها در ساختمان‌هایی که مال آنروا بودن مخفی شده بودن و مخفیشون کرده بودن، اسرائیلی‌ها ازش شاکی بودن. الان پولیتیکو گزارش می‌داد رئیس جمهوری آمریکا فرمان اجرایی رو امضا خواهد کرد که هر گونه فعالیت آمریکا را در این نهاد ممنوع خواهد کرد. صحبت‌ها در موردی که آقای نتانیاهو چرا ایشون اولین رهبری است که با آقای ترامپ دیدار میکنه، چه اهمیتی داره، اینها رو که بارها شنیدیم. چیزی که به نظر میاد الان وجود دارد و حتی واشنگتن دی سی تا حدودی تحت تاثیرش قرار گرفته، شدت و میزان این ملاقات هایی است که آقای نتانیاهو امروز، فردا و پس فردا در واشنگتن دی سی خواهد داشت. غیر از مقامات دولتی که دارن با آقای نتانیاهو دیدار میکنن، کلی مقام مذهبی با ایشون دیدار خواهند داشت، از جمله مقامات مسیحیان تبشیری. میدونیم که یکی از بزرگترین گروه هایی که از آمریکا میرن برای، حالا خودشون بهش میگوین زیارت ولی توریسم در واقع هست، از آمریکا مسیحیان تبشیری هستن، اونجلیکا. به نظر میاد آقای نتانیاهو اول با اونها دیدار خواهد داشت. امروز با استیو ویتکاف نماینده ترامپ در امور خاورمیانه دیدار خواهد داشت. استیو ویتکاف آقای ترامپ گفته مسئول ایران نیست، اما بسیاری از گروه‌های نیابتی که در حوزه ایشون هستند رو شامل می شود. بنابراین اولین دیدار نتانیاهو با او خواهد بود. دیدار فردای آقای نتانیاهو در کاخ سفید با ترامپ همراه خواهد شد با یک مهمانی شام مفصل. کاخ سفید گفت از ساعت‌ها ممکنه خورده بالا پایین بشود. صحبت‌های آقای ترامپ امروز روی تارمک، روی اون در واقع وقتی میخواستم برم به سمت فرودگاه هوایی اندروز با خبرنگاران صحبت میکرد. از صحبت‌های ایشون اینجور به نظر می آمد که انتظار دارد در حالی که با نتانیاهو دیدار می‌کند اعضای دولتش با بقیه کشورهای خاورمیانه به طور همزمان گفتگو کنند. ایشون خودش میگوید به دنبال یک توافق بزرگ است. ترامپ میدونیم همیشه عاشق توافقات بزرگ، بهترین توافقاتی که تاریخی باشد. الان به نظر میآید که داره زمینه رو آماده میکنه. تحلیل ها در اینجا در کنگره آمریکا این است که الان هر دو رهبر قرار است بشینن و صحبت کنن، ببینن واقعا آینده جمهوری اسلامی چه خواهد شد. اگر قرار است وضعیت منطقه به این سمت برود که یک سری صلح ناپایدار کوتاه مدت باشد و دوباره از اول اسرائیل بخواهد عقب نشینی کند، دوباره حماس بخواهد حمله کند، دوباره حزب الله بخواهد پولدار بشود. خیلی اینجا در کنگره آمریکا میگویند مشکل اصلی حماس و حزب الله نیستن، مشکل اصلی آخوندهایی هستند که در تهران هست. ملاهای تهران رو اول باید سرنگون کرد و الان در واشنگتن دی سی میگویند آیا این یک
لحظه سرنوشت ساز است برای همیشه از شر رژیم ملاها در تهران در واقع راحت بشوند. حالا یک مقدار امتیازهای کوچک اینجا به حزب الله و حماس دادن خیلی مهم نیست. اگر اون تصویر بزرگتر، اون کسایی که اینجا تحلیل میکنن میگویند اگر اون تصویر بزرگتر این است که از شر ملاهای تهران راحت بشوند، حالا میشود خود به حماس و حزب الله الان بهشون امتیاز داد، بعدا این امتیازها رو میشود پس گرفت، ولی باید رفت سراغ رژیم ملاها، اول اونها رو سرنگون کرد. به هر جهت در طول چند روز آینده ما اینجا در کنگره آمریکا منتظر خواهیم بود. روز پنجشنبه آقای نتانیاهو اینجا هم سر خواهد زد، ببینیم لحن مقامات آمریکایی چقدر تغییر خواهد کرد. همونجور که تو گفتی فردا، تا حالا وقتی راجع به ایران از ایشون میپرسی، از آقای ترامپ میپرسی، به نظر میاد کارت‌هایش رو خیلی سعی میکنه نزدیک به سینه‌اش نگه داره. نه فقط ایشون، از آقای روبیو هم من سوال کردم، گفت فعلا منتظرن در مورد سیاست‌های ایران ببینن قدم بعدی چیست. به نظر میاد اولین قدم برای اینکه مشخص شود تکلیف جمهوری اسلامی چه میشود، در ملاقات فردای نتانیاهو و ترامپ باید جستجو کرد اون رو. سمیرا، ملاقات مهمی هست بدون شک. اولین ملاقات یک رهبر خارجی است بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ. میدونیم که دو رهبر نقاط توافق زیادی دارن، اما اختلافات هم بین اونها کم نیستش. چه میدونیم در مورد برنامه کاری و نکاتی که در موردش میخوان مذاکره کنن؟ همینطوره، بینشون اختلافاتی وجود داره. یعنی اینطور نیست که آقای نتانیاهو آمده باشه اینجا تا یک رفیق بسیار صمیمی و قدیمی رو بخواد ببینه. بسیار اونطور که من میخوندم در گزارش آمده محتاط رفتار خواهد کرد. حواسش خواهد بود که با ترامپ چه چیزی میگه، چه چیزی میشنوه. اختلافاتی بینشون وجود داشت. سر کشتن قاسم سلیمانی ترامپ ناراحت بود که چرا اسرائیل و آقای نتانیاهو همراهی نکردند با ایالات متحده. گذشته از اون تبریکی که آقای نتانیاهو با آقای بایدن گفته بود موجبات ناراحتی آقای ترامپ رو فراهم کرد و در ابتدای ژانویه هم آقای ترامپ آمد در شبکه اجتماعی خودش تروس یک ویدیویی رو منتشر کرد که صحبت جالبی راجع به آقای نتانیاهو نمی‌کرد. همه اینها ما رو به این نتیجه میرسونه که ما الان داریم روزهای بسیار حساسی رو پشت سر میگذاریم. یعنی هم برای ما به عنوان ایرانی این روزها حساس هست، اینکه اینها این دو نفر چه خواهند گفت، چه خواهند شنید. برای آقای نتانیاهو هم حساس هست و باید محتاط در اطراف آقای ترامپ حرکت بکنه و برای آقای ترامپ هم مهم هست که بشنوه که آقای نتانیاهو چه چیزی راجع به منطقه به او خواهد گفت. در شرایط فعلی سیاست ترامپ مشخصا در قبال جمهوری اسلامی در حال فرموله شدن است. یعنی اینطور نیست که سیاست آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی بسیار مشخص باشه و حالا آقای نتانیاهو بخواد ازش سر در بیاره. بر اساس چیزهایی که مقاله هایی که این ور اون ور نوشته شده، این سیاست در حال فرموله بندی شدن هست و آمدن آقای نتانیاهو میتونه برای هر دو طرف یک مقدار آینده رو روشن‌تر ترسیم بکنه. اون چیزی که آقای نتانیاهو دنبالش هست، گذشته از حالا بحث مربوط به توافق آتش بس که میدونیم بحث بسیار مهمی هست، توافقی هست بسیار شکننده، راجع به صحبت خواهند کرد، راجع به حماس صحبت خواهند کرد. آقای نتانیاهو سفر خودش رو هم طولانی کرده، تا روز شنبه اینجا خواهد بود، یعنی نزدیک به یک هفته فردا در آمریکا خواهد بود. حالا منهای اون رفت آمدی که طولانی هم هست و در این فاز از آزادسازی گروگان‌ها آقای نتانیاهو در اسرائیل نخواهد بود که این هم نکته مهمی است برای رسانه‌های اسرائیلی. باید ببینیم که در صحبت‌ها چه اتفاقی خواهد افتاد، راجع به حماس چه خواهند گفت، راجع به عربستان سعودی و اسرائیل. سه تا نکته دوباره اگر بخوام یک جمع‌بندی خلاصه بکنم: بحث حماس و توافق آتش بس، بحث عربستان سعودی و اسرائیل و بحث ایران. این سه تا در اجندا، در دستور کار آقای نتانیاهو خواهد بود. مشخصاً راجع به جمهوری اسلامی سوالاتی که آقای نتانیاهو مطرح خواهد کرد، اون چیزهایی که دنبالش هست این هست که آیا آقای ترامپ دنبال مذاکره و توافق با جمهوری اسلامی هست یا نه؟ اگر هست چه چیزی میخواد بده، چه چیزی میخواد بگیره؟ توافقی که مد نظر آقای ترامپ هست چه شکل توافقی هست، به دنبال چه است؟ اینها سوالاتی است که آقای نتانیاهو خواهد داشت. مشخصاً او را تشویق خواهد کرد که از شرایط فعلی، از ضعف جمهوری اسلامی استفاده بکنه برای یک حمله نظامی یا برای چراغ سبز نشون دادن به اسرائیل برای یک حمله نظامی. و دیگر اینه که اگر که مذاکره و دیپلماسی به نتیجه نرسید، راه حل آقای ترامپ برای مقابله با جمهوری اسلامی چیست؟ یعنی اینها سوالات بسیار کلی هست که انتظار میره در دیدار آقای نتانیاهو با آقای ترامپ بخواد مطرح بشه و به نظر میرسه که یک تصور کلی‌تر، درست‌تر و شفافتری همه طرفین از آنچه که پیش روی خودشون هست در منطقه بخوان به دست بیارند.
ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا و آرش علایی از کنگره آمریکا. تصاویری هم که از کاخ سفید می‌دیدید مربوط به لحظاتی پیش هستش که دونالد ترامپ یک فرمان اجرایی جدید امضا کرد برای تشکیل یک صندوق سرمایه‌گذاری فدرال که اولین بار در سطح فدرال هست که ایالات متحده آمریکا چنین کاری می‌کنه. ممنونم از هر دوی خبرنگارانمون در واشنگتن. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی در واکنش به سفر نتانیاهو به آمریکا گفته تمرکز تهران روی بازتاب این دیدارها بر تحولات منطقه است. خب این سفری است که بین دو طرف در جریان بود، از مدت‌ها قبل در موردش صحبت می‌کنن. ما سعی می‌کنیم متمرکز باشیم بر موضوعات و مسائل خودمون. در این حال در مورد بازتاب‌هایی که ممکن هست یا آثاری که ممکن هست چنین رفت و آمدهایی داشته باشه در رابطه با تحولات منطقه، تحولات فلسطین، حتما موضوعات رو با دقت رصد خواهیم کرد. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، از حرفایی که در تهران هم میشنویم مشخصه که اونها هم چهارچشمی منتظر ملاقات فردا هستن و اینکه چه از اون بیرون خواهد آمد. بله، بسیار مهمه برای حکومت ولایت فقیه که واقعا چه تصمیماتی گرفته خواهد شد. در خود اسرائیل کانال 12 امشب گفتش که توصیه آقای نتانیاهو بر اساس گزارش‌هایی که اونا دارن توصیه آقای نتانیاهو با آقای ترامپ این خواهد بود که اول مسئله ایران حل بشه، دوما مسئله عربستان و بعداً برسن به مسئله گروگان‌ها در غزه. که البته سخنگوی آقای نتانیاهو آقای دوستری اون رو تکذیب کرده، گفته که همچین چیزی اصلا وجود نداره. خبرهای ضد و نقیضی وجود داره ولی در مورد اولویت مسئله ایران ولی واقعا میشه حدس زد که یکی از مسائل هستش که ارشد و مهم، بسیار مهم خواهد بود برای آقای نتانیاهو. ولی باید اشاره بکنیم که مسئله غزه خیلی مهمتره برای افکار عمومی در خود اسرائیل و برای مردم اسرائیل، چون مسئله ایران رو میشه تا حتی 1 سال 2 سال دیگه حل کرد ولی جان گروگان‌های ما رو نمیشه تا اون وقت نجات داد. شاید بعضیاشون بمیرن ولی نسبتاً اگه بخوام بگم در بین مسائلی که آقای ترامپ و آقای نتانیاهو در مورد اون مذاکرات خواهند کرد شاید اتفاقا مسئله ایران آسان‌تر از بقیه باشه در مقایسه با رسیدن به مرحله دوم مذاکرات با حماس و رسیدن به یک روند عادی‌سازی با عربستان سعودی. ولی بدون شک بسیار مطمئن در مورد این مسئله مذاکره خواهند کرد. چیزی که جالب این است که در ایران هنوز منتظر آقای ترامپ هستن و به نظر میاد که در خود ایران هم نگران هستن که آقای ترامپ هنوز به اونها توصیه مذاکره نداده. فکر میکنید چه چیزی هست که آقای نتانیاهو از ترامپ خواهد خواست فردا؟ به نظر شخصی من آقای نتانیاهو تقاضاش این خواهد بود که یا اینکه اجازه بده اسرائیل متوسل بشه به گزینه نظامی، چون الان حکومت ولایت فقیه در منطقه نفوذش از همه وقت ضعیفتر هستش. میبینیم که حماس الان ضعیف شده به شدت، حزب الله که بی‌نظیر از دیدگاه از قدرت نظامیش به صورت واقعا کاهش پیدا کرده، سوریه دیگه اصلا وجود نداره و چیزی که الان در اسرائیل هم میبینن خشونت مردم ایران نسبت به نظامه. این چیزی هستش که در تمام گزارش هایی که در مطبوعات ما میبینیم یک عامل بسیار مهمی هستش برای اسرائیل که میبینن که جمهوری اسلامی ایران واقعا چقدر نفرت وجود داره علیه حکومت و این چقدر دست حکومت رو میتونه واقعا ضعیف بکنه. و یکی از دلایلی که به نظر میاد که بعد از حمله دوم اسرائیل حکومت ولایت فقیه به اسرائیل حمله نکرد این هستش که حکومت میدونه، آقای خامنه‌ای و رهبران ایران میدونن که مردم ایران تحمل یک جنگ جدید رو ندارن و به نظر من آقای نتانیاهو پس یا اینکه یک توصیه دیگه هم خواهد کرد این است که اگه آقای ترامپ نمیخواد وارد جنگ بشه پس از تمام این مسائلی که باعث تضعیف حکومت در تهران شده استفاده بکنه برای رسیدن به دو توافق، نه فقط یکی اینکه تمام برنامه اتمی ایران جمع بشه،
یعنی ایران هیچ قدرت غنیسازی نداشته باشه. البته این فرضیه من هستش بر اساس چیزایی که آقای نتانیاهو گفته. دوم برسیم به یک برجام منطقه‌ای. این برجام منطقه‌ای هم به نظر میاد که مهم هستش، چون خیلی الان میخوان از این فرصت استفاده کنن که الان جمهوری اسلامی واقعا ضعیف شده، برای اینکه بتونن به صورت دائمی قدرت حکومت رو در منطقه کاهش بدن و آقای نتانیاهو پافشاری خواهد کرد در مورد این مسائل، ولی کسی که کد خدا اینجا هستش و کسی که تصمیم رو خواهد گرفت آقای ترامپ هستش. آقای ترامپ و تا اونجایی که میدونیم ایشون بیشتر ترجیح میده به یک توافق تا جنگ، ولی میتونن بین هر دو طرف میتونن به یک توافقی برسن که در حال حاضر از تهدیدات نظامی استفاده بکنن برای وادار کردن حکومت ولایت فقیه به اینکه حاضر باشه که واقعا کوتاه بیاد در مذاکرات و از اون بتونن استفاده بکنن برای رسیدن به یک نتیجه مناسب هم برای آمریکا هم برای اسرائیل. آقای جاودانفر، آقای ترامپ نشون داده که اهل بدبستان هست، اما منوط بر این که منافع هم برای ایالات متحده آمریکا داشته باشه. دست کم در ظاهر اینطور نشون میده، حتی اگر طرف مقابل یکی از مهمترین متحدان آمریکا باشه، کما که در مورد کانادا، بریتانیا و اتحادیه اروپا الان داریم میبینیم. فکر میکنید او از آقای نتانیاهو چه خواهد خواست؟ به نظر من بزرگترین تقاضا آقای ترامپ خواهد بود که اجازه شرایط رو فراهم بکنه تا اسرائیل و آمریکا به یک توافقی برسن، اسرائیل و عربستان به یک توافق عادی سازی برسن که تا اون که توافق ابراهیم دوم که آقای ترامپ بتونه از اون استفاده بکنه به عنوان یک دستاورد در سیاست خارجیش که هم میتونه برای کارنامه سیاست خارجیش بسیار مثبت باشه، هم در مورد اینکه میتونه به عنوان یک اهرم در سیاست داخلی آمریکا استفاده بکنه. در مورد ایران آقای ترامپ به نظر من حتی احتیاجی نیست که از آقای نتانیاهو تقاضا بکنه، چون میدونیم اسرائیل بدون اجازه آمریکا حمله نخواهد کرد به تأسیسات اتمی. به نظر من بزرگترین تقاضا همین مسئله اینکه جنگ در غزه تموم بشه، عادی سازی شروع بشه تا آقای ترامپ بتونه به عنوان قهرمان صلح در منطقه شناخته بشه که این واقعا یک امید بسیاری از اسرائیلی هم هستش. ممنونم از شما مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از واشنگتن دی سی با ماست. آقای فیتزپاتریک، در واشنگتن، در اسرائیل و در تهران دارن با دقت نشست فردای رهبران اسرائیل و آمریکا رو دنبال میکنن. فکر میکنید چه چیزی بیش از هر چیز دیگری خواسته آقای نتانیاهو خواهد بود از دونالد ترامپ فردا در نشستش با او؟ فکر میکنم آقای نتانیاهو هر چی که بتونه بگیره که بهش این امکانو بده که ائتلاف خودش رو بر سر کار نگه داره خواهد خواست. این یعنی اینکه اسرائیل بتونه همچنان جنگ خودش علیه حماس رو ادامه بده، اما این چیزی نیست که ترامپ لزوما بخواد. ترامپ میخواد که همه گروگانها آزاد بشن و این یعنی اینکه جنگ باید متوقف بشه، دست کم برای یک مقطعی. بنابراین اینها 180 درجه با هم دیگه اختلاف دارن این دو هدف. به نظر میسه که در بدنه کابینه آقای ترامپ دو دیدگاه در سیاست خارجی وجود داره. بعضی‌ها موافق مداخلات و نقش پررنگتر آمریکا هستند در جاهای مثل خاورمیانه، بعضی دنبال سیاست‌های انزواگرایانه‌تر هستند. چقدر فکر می‌کنید که آقای نتانیاهو میتونه ترامپ رو قانع بکنه که در صورت یک رویارویی همراهی بکنه با اسرائیل در مقابل تهران؟ خب در مورد قضیه ایران این یک هیته است که ممکنه اینها با هم دیگه توافق داشته باشن. ترامپ خب رویکرد خیلی سرسختی برای مدت‌ها در قبال ایران داشته. همه ما میدونیم که از توافق هسته‌ای در سال 2018 بیرون کشید و ممکنه که بشه او رو ترغیب کرد که این الان یک فرصتی است و یک زمان مناسبی است که
مسیر ایران، رژه ایران به سمت قابلیت‌های نظامی هسته‌ای رو متوقف کرد. طبعاً همونطور که میدونید این در تقابل هست با اون رویکرد انزواگرایانه. ترامپ میخواد ایران رو متوقف کنه ولی همزمان نمیخواد که وارد جنگی در خاورمیانه بشه. بنابراین این دو انگیزه یا هدف هم که باز با هم دیگه تقابل دارن میتونه تحت تاثیر بگیره، این قرار بگیره که نتانیاهو چه به او خواهد گفت و چطور تلاش خواهد کرد او رو مجاب کنه. رهبران تهران هم بدون شک آگاه هستن از این رویکرد آقای ترامپ. چقدر فکر میکنید که میتونن با توجه به این موضوع زمان بخرن، بازی بکنن با آقای ترامپ یا حتی یک توافق برجام دومی رو بتونن با او امضا بکنن که ایالات متحده رو، آقای ترامپ رو شاید راضی بکنه ولی نتانیاهو رو نه الزاما؟ خب ایران در حال حاضر گزینه‌های زیادی نداره. طبیعتاً گزینه آشکار برای ایران اینه که این وعده یا امکان مذاکره کردن با ترامپ رو همچنان کش بده و خب میدونیم که ترامپ از مذاکره و به توافق رسیدن، معامله کردن خیلی خوشش میاد. ولی خب مشخص نیست که حالا ایرانی‌ها اصلا سر چی میخوان مذاکره کنن و سر چی میخوان امتیاز بدن. شاید تلاش کنن که به ترامپ نشون بدن که یک سری منافع و فواید فوری از مذاکره با ایران بهش خواهد رسید. به عنوان مثال میگن که ما غنیسازی 60% اورانیوم رو فوری متوقف میکنیم. فکر میکنم ایران باید جداً به فکر یک روش و امتیازی باشه که بتونه یک حمله قریب الوقوع یا حمله در آینده نچندان دور رو متوقف کنه. ولی میبینیم که خیلی از چهره‌های نزدیک با آقای ترامپ حتی در جایی مثل اوکراین میخوان که پای آمریکا از همینی که الان هستم کوتاه‌تر بشه. چقدر فکر میکنید که اون چهره‌ها چراغ سبز خواهند داد به مداخله نظامی احتمالی آمریکا؟ خب چیزی که شما میگید درسته. البته شخصیت‌هایی هستن پیرامون ترامپ که نمیخوان که ایالات متحده وارد جنگ بشه. اما خب ترامپ آدم خودشه، خیلی لزوما به افراد عضو کابینه خودش گوش نمیده. به ایلان ماسک ولی خوب گوش میده. بعد ببینیم که ماسک چه چیزی در این باره خواهد گفت. او هم جنگ با ایران رو نمیخواد، ایلان ماسک. بنابراین او هم میتونه نقش پرنفوذی ایفا کنه. چقدر فکر میکنید که ممکن هستش که آقای نتانیاهو به یک توافقی که فقط برنامه نظامی هسته ایران رو محدود بکنه رضایت بده؟ چون به یاد داریم قبل از روی کار آمدن آقای ترامپ بارها گفته بود که اتفاقاً بعدش نمیاد ایرانی‌ها کشوری متمول باشن، تنها دغدغه او برنامه نظامی هسته ایران هست. حتی حرف از غنیسازی یا برنامه موشکی هم نزده بود. اگر ایران تمایل داشته باشه که به توافقی برسه که غنیسازی رو متوقف کنه، البته که ترامپ از این بابت راضی خواهد بود، ولی من فکر نمی کنم ایران حاضر باشه حتی غنیسازی رو رها کنه. اگر ایران حاضر باشه که برگرده به عقب و یک چیز شبیه به برجام رو بپذیره، اگر ترامپ بتونه مهر خودش رو روی این توافق بزنه و اون رو توافق خودش لقب بده، این ممکنه. البته نتانیاهو از این راضی نخواهد بود، اما ترامپ نشون داده که نتانیاهو یک بازیگر درجه دوم هست در مقایسه با خود ترامپ و در نهایت منافع آمریکا در تصمیم گیری او نقش اصلی رو بازی میکنه. تمرکز زیادی روی ایران کردیم ولی میدونیم که دغدغه‌های دیگری هم وجود داره، از جمله ادامه وضعیت در غزه، احتمال عادی‌سازی روابط با عربستان سعودی. به نظرتون آقای ترامپ چقدر اهرم داره برای فشار آوردن روی آقای نتانیاهو برای تغییر بعضی از مواضعش روی زمین؟
از نظر تئوری ترامپ باید اهرم زیادی داشته باشه برای اینکه خب آمریکا کمک‌های نظامی و اقتصادی بسیار هنگفتی به اسرائیل میکنه. اینکه بسیاری از بمب‌هایی که اسرائیل استفاده میکنه از آمریکا میاد، اما خب ترامپ از این اهرم خیلی استفاده نخواهد کرد. در گذشته هم رؤسای جمهور آمریکایی اکراه داشتن از اینکه از این اهرم استفاده کنن. بنابراین نمیتونم بگم که تا چه اندازه میتونه فشار بتونه بیاره روی نتانیاهو. از نظر تئوری خیلی، ولی در عمل شاید نه چندان. ایالات متحده میدونیم که کمک‌های بسیار سخاوتمندانه‌ای در طول دهه‌ها به اسرائیل کرده، اما آقای ترامپ خیلی رویکرد کسب و کارانه داره حتی با متحدان نزدیک ایالات متحده. چقدر فکر می‌کنید که این میتونه چالشی ایجاد بکنه در روابط دو کشور، حتی در مورد فروختن بعضی از سلاح‌ها؟ وقتی از آقای ترامپ پرسیدن چه شد که اون رو به اسرائیل دادید، گفت چون پولش رو دادن. چقدر فکر می‌کنید که این موضوع مالی میتونه کار رو پیچیده بکنه برای اسرائیل؟ خب این نگاه به اصطلاح فرصت طلبانه یا کاسب مآبانه ترامپ ممکنه از سوی دیگر محدود بشه به واسطه حمایت گسترده‌ای که حزب جمهوری خواه از اسرائیل به عمل میاره و نه فقط جمهوری خواه بلکه بیشتر سیاستمداران در آمریکا. بنابراین این حمایت از اسرائیل خیلی گسترده و فراجناحی است، خیلی قویه. حزب جمهوری خواه خیلی قوی از اسرائیل حمایت میکنه. این ممکنه تا حدی این رویکرد ترامپ رو مهار کنه، اما خب در نهایت ترامپ غیر قابل پیش بینی نیست. ما تا اینجا هم دیدیم در همین 2 هفته ابتدای دولتش تصمیم‌های خیلی شاید بتونیم بگیم جنون‌آمیز یا شوکه کننده گرفته. بنابراین اینجا هم باز میتونه ما رو احیانا سورپرایز کنه. ممنونم از شما. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از واشنگتن دی سی. مسعود پزشکیان در نشست مشترک سران 3 قوه جمهوری اسلامی با اشاره به وخامت اوضاع اقتصادی و نارضایتی عمومی از کاهش قدرت خرید گفته گرانی و فشار موجود قابل قبول نیست. این گفته‌های پزشکیان در حالی که مرکز آمار جمهوری اسلامی از افزایش حدوداً 5% قیمت اقلام خوراکی و ضروری در دی ماه نسبت به ماه قبل خبر داده و همینطور اعلام کرده 27 قلم خوراکی نسبت به زمان مشابه در سال پیش به طور میانگین حدود 31% افزایش قیمت داشتند. افزایش چشمگیر قیمت در حالی که پیشتر خبرگزاری ایلنا در گزارشی نوشته بود که قدرت خرید کارگران در ایران در سال 1403 در مقایسه با 10 سال پیش به 1/4 کاهش یافته. رئیس جمهوری ایران در نشست سران قوه گفته بخشی از این گرانی‌ها دست دولت نیست. دشمن به دنبال اینه یه تعداد اگر با حرف حقشون هم بیان تو خیابون یا اعتراض کنن، یه عده به دنبال اینن که از این حقها سوء استفاده کنند و مشکل و جامعه رو به هم بریزن. دشمن دنبال اینه. ما تلاش باید بکنیم، همون جوری که رئیس محترم مجلس هم الان اشاره فرمودن، معیشت مردم رو به هر شکلی که هست اصلاح کنیم. قابل قبول نیست وضعیتی که از نظر معیشت و گرانی در جامعه الان داره به مردم فشار میاره. خب یه مقدارش دست ماست، یه مقدار زیادی شاید دست ما نی. ما مصممیم به هر شکلی که شده سفره مردم رو تلاش بکنیم تا جایی که ممکنه تأمین بکنیم. محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران هم در نشست سران قوا گفته فشارهای اقتصادی مردم رو به سطوح آورده، اما به خاطر اسلام و اهل بیت به مقامات چیزی نمیگن. و در مردم هم حتماً باید محرومین و مستضعفین و اونهایی که امروز دارن در زیر مسائل فشارهای اقتصادی له میشن و دم بالا نمیارن، به حرمت اسلام یک کلام امام فرمودن در سال 58 فرمودن که یه وقتی در آینده دور فشار اقتصادی آمد و مردم تحمل کردن و چیزی نگفتن و به شما، حالا این تیکش تعبیر من خلاصه، چیزی به شما نگفتن، بدانید فقط یک دلیل داره،
اونه که به برکت خون امام حسین رحمی به شما میکنن. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا و عطا حسینیان، روزنامه‌نگار اقتصادی از حوزه انرژی از برلین با ماست. آقای حسینیان، با شما شروع می‌کنم. آیا واقعا اهرمی در دست چه دولت چه مجلس وجود داره که کمی از این فشار اقتصادی بخوان الان کم بکنن؟ درود به شما، وقتتونم بخیر. ما امروز صحبت‌های پزشکیان و رؤسای دو تا رئیس قوه دیگر رو نگاه کردم، چند بارم مطالعه کردم که ببینم خب اینا آقایون جمع شدن، 3 تا رئیس قوه که دیگه عملاً زیر دست آقای خامنه‌ای ان و سیاست‌های کلان ایشون رو باید اجرا کنن. برنامه و یا حرف جدیدی، برنامه جدیدی، یه ددلاینی واسه مردم بیان میکنن که ما میخوایم مثلا تا فلان روز این کار رو بکنیم، تا چند ماه دیگر این برنامه رو داریم. من چیزی ندیدم. چیزی که واسه من خیلی جالب بود و هیجان انگیزه اینه که دقیقا همین امروز که آقای رئیس جمهور داشتن در این رابطه صحبت میکردن و میگفتن باید این کار بکنیم، باید اون کار بکنیم، دولت اعلام کرد که 3,800,000 تومان ایدی کارمندان رو تعیین کردن که میخوان دیگه بریز و بپاش کنن و امسال به کارمندان دولت ایدی بدن. بعد من یک حساب سرانگشتی کردم، راه دور نمیرم، نمیگم زمان شاه، نمیگم خدا بیامرز شاه، 25 سال پیش هم نمیگم، 8 سال پیش یعنی سال 95 دولت 750,000 تومان به کارمندان ایدی داد، تقریبا میشد $95. حالا یکم بالا پایین. امسال دولت بریز و بپاش کرده و 3 میلیون تومان ایدی، حالا 800,000 تومان هم عایله مندی در نظر گرفته، میشه تقریبا $34-35. این وضعیتی که آقایون ساختن و امروز من هر چی تلاش کردم که ببینم خب آقایون که الان 5 سال کشور رو دچار تورم تقریبا 40% به بالا کردن، ناترازی انرژی گلوی تولید رو گرفته و عملا ما داریم میبینیم که اون ناترازی انرژی برق در تابستان باعث افزایش هزینه‌های تولید شده، مثل مرغ، مثل گوشت، مثل به اصطلاح تمام قند، شکر، همه اینا الان یه بخشی از افزایش قیمت‌ها به خاطر این اتفاقهای ناترازی انرژی در تابستونه. هیچ صحبتی، حتی یک جمله من از آقایون نشیدم که برنامه‌ای دارن، برنامه تدوین شده و یا دوست دارن و تلاش میکنن که برنامه انجام بدن. آقای رئیس جمهور گفت یه بخشش دست ماست، یه بخشش هم دست ما نیست. اونی هم که دست ما نیست هم اصراری نداشت و تلاشی هم نکرد بگه دست کیه. احتمالاً دست خود مردمی که باید صرفه جویی کنن و اون قیمت‌ها، چون چند روز پیش سخنگوی دولت گفته بود که مردم چون سبزیجات زیاد میگیرن افتضاح سیب زمینی کیلویی 65,000 تومانی به وجود اومده. کم خرید کردن مردم احتمالاً منظور آقای رئیس جمهور همون بوده که اون بخش دست ما نیست، دیگه مردم خودشون میگن. آقای ماشینچیان، میدونیم که بخش بزرگی از مشکلات اقتصادی ایران به خاطر تنش‌های بین‌المللی است که جمهوری اسلامی درگیرش هست. بحث تحریم‌ها، بحث ممنوعیت‌ها برای صادرات نفت و تجارت با کشورهای دیگر. آیا واقعاً در شرایط فعلی ادامه تنش با جامعه جهانی کاری هستش که مقامات جمهوری اسلامی از جمله رئیس جمهور بتونن بکنن که از این فشارهای اقتصادی کم بکنن؟ درود بر شما و همینطور آقای حسینیان گرامی. البته کارهای زیادی دولت میتونه انجام بده و درست گفتن، خیلی خوب گفتن. آقای پزشکیان امروز اشاره کرد به اون به یه قسمتی از کارها دست ما هست، یه قسمتی نیست. کارهایی که دست ایشون نیست، ایشون راجع به تحریم صحبت میکنه که قرار بود اصلا آقای پزشکیان آمد که تحریم ها برطرف بشه، که درآمدهای ارزی دولت افزایش پیدا کنه و به این ترتیب همه مشکلات حل بشه. اما شما فرض بگیرید که حتی که اون قسمت دست آقای پزشکیان نیست، نه سر پیاز نه ته پیازه که مهمترین محور همه سیاست‌هایشونه. اما قسمتی که دست خود ایشونه، بله، نه تنها آقای پزشکیان کارهای زیادی میتونه انجام بده، بلکه باید انجام بده. اما ایشون از زمانی که روی کار آمده تا امروز روی دستاش نشسته، دست به سیاه و سفید نزده و در نهج البلاغه دنبال راه حل میگرده، در نامه به مالک اشتر دنبال راه حل میگرده. ببینید الان گزارش بانک جهانی منتشر شده، از بین 141 کشور دنیا ایران از نظر کیفیت از ساختار اداری 121 از 141 کشور دنیا. خب این وضع فجیعه، یعنی کارآمدی نظام اداری ایران. خب آقای پزشکیان دیگه نظام اداری رو که میتونه اصلاح کنه،
خدمت شما عرض کنم که بحث اینا همه چیز رو، همه کاستی‌های کشور رو به دشمنان و توطئه و مسائلی از این قبیل نسبت میدن، در حالی که خب تورم رو که به هر حال دولت امریکا به وجود نیاورده و دشمنان که تورم درست نمی‌کنن. این سیاست خود دولته. دولت باید مثلا میتونست در بودجه سال آینده یه مقدار سیاست‌های انقباضی در مورد مصارفش، در مورد مخارجش، در مورد ولخرجی‌ها و پولپاشی‌هاش، در مورد سیاست‌های تبلیغاتیش، در مورد بودجه‌های نظامیش، در مورد اینها باید بازنگری می‌کرد. راه دیگری هم وجود نداشت. اما در عین حال شما ملاحظه می‌کنید که بودجه نهادهای نظامی 2.5 برابر شده. تنها چیزی که درش دولت دوراندیشی به خرج داده همین افزایش و بودجه نهادهای نظامی، چه داخلی و چه سپاه پاسداران و اینهاست. نهادهای داخلی از جنس نیروی انتظامی انگار خودشون رو دارن آماده میکنن، دارن سرمایه گذاری میکنن که سال آینده میخوان قیمت بنزین رو افزایش بدن، چطور مردم رو سرکوب کنن، چون میدونن که این ماجرا بیخ پیدا خواهد کرد و پیدا خواهد کرد. آقای حسینی، میدونم که شاید سوال بیشتر سیاسی باشه تا اقتصادی، ولی اینقدر فشارهای اقتصادی که خود آقای پزشکیان هم در حرفاش اشاره کرد میتونه تنش‌های اجتماعی به بار بیاره. چقدر فکر میکنید که اتفاقا ممکنه جمهوری اسلامی ایران رو پای میز مذاکره بکشونه با طرفهای غربی، به خصوص ایالات متحده؟ من یه بار دیگه فکر کنم تو برنامه شما گفتم من همه این آیتم‌ها رو قبول دارم و معتقدم که تاثیرگذارن، اما همچنان باور قلبیم اینه که هیچ آیتمی مثل انرژی و بحران انرژی جمهوری اسلامی رو گربه ملوسی نمی‌کنه پای میز مذاکره. یعنی من خودم به شخصه همینجور منتظر نشستم تا ببینم کی آقایون که انهو یه گربه قشنگ میرن میشنن پای میز مذاکره و صحبت میکنن و بدبستون میکنن. از همین حرفای قشنگی که آقای ظریف این روزها میزنه و خیلی هم مثلا جنگ نعمتی و اون یکی ها رو راه انداختن تو کشور که نه این بد و نفوذی و اینا، من منتظرم که اتفاق بیفته. اما در رابطه با صحبت این دوست عزیزمون یا یک تکمله اضافه کنم، این چیزایی که استاد عزیزم آقای ماشینچیان میگم من خیلی قبول دارم، خیلی باور دارم، اما اینا در رابطه با یک حکومتیه که حداقل عقلانیت رو تو مسائل اقتصادی داشته باشه. من مثال بزنم، مثلا این مثال دردآور، این مثال رو به خدا اگر ببرن در افغانستان و مسئولان طالبان بخونن و ببینن به اینا میخندن. 1 ماه پیش اینا صادرات سیب زمینی انجام دادن به کشور عراق. قیمت سیب زمینی که قوت تقریبا یکی از قوت غالب مردم ایرانه، سفره مردم رو تامین میکنه، بخش زیادی از جمعیت ایران سیب زمینی رو به عنوان قوت غالب استفاده میکنن، قیمتش سر به فلک کشیده، 65,000 تومان. بعد آقایون هفته پیش واردات سیب زمینی رو از اون یکی مرز آزاد کردن. یعنی از این ور یه دروازه ساختن، یه دست سوجو دلا سیب زمینی میدن عراق، از اون ور دیدن قیمت بالا رفته دارن سیب زمینی از پاکستان وارد میکنن. اصلا اینه که آدم نگاه میکنه قلبش درد میگیره. یعنی مثلا من میگم خب که اصولگراها اونا بعد اونا اونا خیلی بی سواد، اونا اصلا دشمن. خب الان آقای پزشکیانه دیگه، این شاهکار اقتصادی، شاهکار دولت پزشکیانه دیگه. یعنی به قول دوستمون 1 ماه و نیم 2 ماه 3 ماه آقا یا تو این مداحی خونه است، یا تو اون حسینی است، یا اینجا داره قرائت قرآن میکنه، یا اونجا داره یه آیه میخونه، یا اینجا داره مالک اشتر رو میگه چیچی گفت به علی و علی چیچی گفت به مالک اشتر. تهش این میشه که دولت فخیم ایشون سیب زمینی رو از اون ور صادر میکنه، بعد یهو میگن وای افتضاح شد گند بالا اومد پاکستان به ما سیب زمینی بده. اینو شما توی اشل بزرگ در تمام قد و قواره جمهوری اسلامی ببینید. و یه مقداری آدم که تفکر میکنه میگه بیراه نیست. بعضیا میگن جمهوری اسلامی نسخه مدرن شده قاجار دیگه. امروز اگه صحبت‌های رئیس قوه قضاییه رو ما گوش میدادن بینندگان، تو صحبتاش تشر بود، تهدید بود که مثلا ال کنیم، نظارت کنیم، نمیدونم قیمتا بالا نره، تجاری کارو نکنن. ناخودآگاه آدم یاد به چوب بستن تاجران دوران مظفرالدین شاه میفته که قند و شکر گرون شده بود، یه عده بدبخت رو چوب بستن. یعنی عملاً حس میکنم که راست میگن خیلی‌ها، اینا مدرن شده قاجارن. یعنی ما با مظفرالدین شاه ها و اتابک ها و عین الدوله بی‌کفایت روبرو هستیم. آقای ماشینچیانی، مثالی که آقای حسینیان از واردات و صادرات سیب زمینی زد رو میشه
در موارد دیگر هم در داخل جمهوری اسلامی دید. چقدر به نظرتون این شتر سواری دلا پاشنه آشیل شده؟ چون از یک طرفی بعضی از بخش‌های اقتصاد ایران کم و بیش آزاد هست، مثلا همین صادرات موادی مثل سیب زمینی، و بعد از طرف دیگه بخش دیگری دولتی هست و سوبسید و یارانه میدن. خب این خیلی‌ها رو تشویق میکنه که از سوبسید استفاده بکنن و بعد کالاشون رو در کشور دیگری که سود بیشتری داره بفروشن. آیا بهتر نیستش که جمهوری اسلامی بالاخره یک راه رو انتخاب بکنه، یا کاملا حکومتی بکنه و دروازه‌های کشور رو ببنده، یا کاملا باز؟ البته که اگر جمهوری اسلامی مسیر عقلانیت رو در پیش بگیره، همونطور که آقای حسینیان میگن، و یه سیاست مشخص و شفافی داشته باشه، همه چیز بهتر خواهد شد. منتها شما این رو چطور میخواهید برای آقای پزشکیان توضیح بدید و جا بندازید؟ مسئله ما اینجاست. این که من عرض کردم در مورد نظام اداری، این یک مسئله جدیه. این که گروه‌های ذی‌نفع فشار میارن، منافع خودشون رو تأمین میکنن، در نتیجه شما میبینید که انواع و اقسام داستان‌های ملا نصرالدین اتفاق میفته در ایران. شما می‌بینید که در ایرانی که حالا در مورد سیب زمینی اصلا یه کالای خوراکی قابل صادرات و اینها، ما یه زمانی از یک طرف ایران داره با کم آبی و بی آبی و خشکسالی دست و پنجه نرم می‌کنه، از طرف دیگه داشتن هندونه صادر می‌کردن. یعنی اصلا این مجموعه سیاست‌هایی که و ناگفته نماند، اینطور هم نبود که یه عده کشاورز خوش‌ذوق خودشون به این فکر افتاده باشن که بریم هندونه بکاریم. اینا همش سیاست‌های وزارت جهاد بود که برنامه‌ریزی و دفتر و دستک مفصل و در نتیجهش چون این سیاست‌هایی به وجود می‌آمد. در همین کشور ما شما ببینید که چقدر سیب زمینی رو خود این دولت نابود کرده برای اینکه قیمت سیب زمینی کاهش پیدا نکنه. این که من عرض می‌کنم در قرن 21 یعنی این حالا مثال‌هایی از این جنس در گذشته در کشورهای دیگه وجود داشته، ولی ما در قرن 21 سیب زمینی نابود کردیم، هندونه نابود کردیم که قیمت اینها کاهش پیدا نکنه. خود دولت چون این کاری انجام داده. خب با چون این افرادی قطعا نمیشه، یه مقداری دشواره حرف از عقلانیت زد، ولی بله این رو میشه درستش کرد. و اصلا در بسیاری از موارد چون ببینید ما با اقتصاد ایران به ابربحران‌های متعددی دچاره، نه تنها اکثره بلکه تمام این ابربحران‌ها مصنوعی هستند. اینها نتیجه سیاست‌گذاری هستند. یعنی اگر ما یه دولتی داشتیم که آقای پزشکیان صرفاً روی دستاش می‌نشست، کاری نمی‌کرد، دست به سیاه و سفید نمی‌زد، ولی اجازه میداد که بازار کار خودش رو بکنه، راه خودش رو بره، در اون صورت اصلا نیازی نبود که این همه مداخله از طرف دولت اتفاق بیفته که مثلا بیاد دستور بدن که حالا بیایم سیب زمینی وارد کنیم، یا دستور بدن که صادرات سیب زمینی ممنوع بشه. اصلا این مدیریت سیب زمینی وظیفه دولت نیست. مسئله ما این است که با یک حکومت تمامیت خواه طرفیم. این حکومت تمامیت خواه میخواد همه جوانب زندگی اجتماعی، سیاسی و اقتصادی مردم ایران رو کنترل کنه. در این حال نه سواد و نه عرضه انجام این کار رو به یه شکل معقولی نداره متاسفانه. در نتیجهش ما با انواع و اقسام جوک‌های مضحک و در این حال غم‌انگیز متاسفانه مواجهیم در ایران. ممنونم از هر دوی شما آقایون. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا، و عطا حسینیان، روزنامه‌نگار اقتصادی در حوزه انرژی از برلین. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. اجازه بدید مستقیم بریم به بروکسل، جایی که نخست وزیر بریتانیا برای یک دیدار امنیتی با شرکای اروپایی وارد بروکسل شده. قرار هستش که طرفین در مورد مسائل دفاعی اتحادیه اروپا و بریتانیا صحبت بکنن. میدونید که آقای استارمر و شرکای اروپاییش زیر فشارهای زیادی هم از طرف واشنگتن هستن به خاطر تعرفه‌های جدیدی که آقای ترامپ در روزهای اخیر تهدید کرده که هم متوجه بریتانیا هم متوجه اتحادیه اروپا خواهد کرد، و گفته که تراز تجاری با بریتانیا بد هست اما با اتحادیه اروپا فاجعه بار. برنامه رو با همین تصاویر زنده از بروکسل به پایان میبریم.